فیلیپو گراندی، کمیسر عالی سازمان ملل متحد در امور پناهندگان میگوید تعداد افرادی که در دنیا به دلیل جنگ، خشونت و آزار و اذیت خانه های خود را ترک کردند به 114 میلیون نفر رسیده است. به گزارش که همکارم در این زمینه تهیه نموده توجه فرمایید. فیلیپو گراندی، کمیسر عالی سازمان ملل متحد در امور پناهندگان، در سخنرانی خود از شورای امنیت سازمان ملل که مسئول حفظ صلح و امنیت بین‌المللی است، به دلیل استفاده نکردن از اختیارات و تمام‌بندی خود برای حل و فصل مناقشات غزه، اوکراین، سودان، کنگو، میانمار و بسیاری از کشورهای دیگر انتقاد کرد. کمیسر عالی پناهندگان همچنین به شورای امنیت گفت که زمان حل مشکلات 10,000 نفری که در غزه، اوکراین، سودان و سایر کشورهای درگیر جنگ در حال کشته شدن هستند خیلی دیر شده است. وی خواستار افزایش کمک به میلیون ها نفری شد که به اجبار آواره گردیدند و تأکید کرد که باید شرایطی را فراهم نمود تا آسیب دیدگان از جنگ داوطلبانه و در امنیت کامل و با عزت به خانه خود بازگردند. وی آنچه را که پس از حمله غافلگیرانه حماس در 7 اکتبر در غزه رخ داده و رویدادهای خشونت‌آمیز اخیر در رفح را پس از حمله هوایی اسرائیل که به آتش‌سوزی مرگبار در اردوگاه آوارگان فلسطینی منجر شده به عنوان نمونه ای از رفتار غیر انسانی خواند که غیر نظامیان را هدف قرار داده و چاره ای جز فرار برای آنان باقی نگذاشته است. گراندی همچنین به مشکلات 5,600,000 پناهجوی سوری اشاره کرد که پس از 13 سال جنگ در کشورهای همسایه از جمله لبنان و اردن آواره شده اند. وی اشاره ای نیز به میانمار داشت که بیش از 1,500,000 نفر از ماه اکتبر از آن کشور به دلیل جنگ آواره شده و درگیری های اخیر مجموع آوارگان این کشور را به بیش از 3 میلیون نفر رسانده که در تلاش برای پناه بردن به کشورهای همسایه هستند. گراندی در رابطه با جنگ اوکراین هم تاکید کرد که قوانین بین المللی بشر دوستانه هر روز با حملات روسیه به شبکه های برق خانه ها و دیگر زیرساخت های غیر نظامی نقض می شود. وی رواج خشونت بین مردان مسلح کنگو را که هیچ جای دیگری در روی زمین برای زنان و کودکان به اندازه شرق آن کشور خطرناک نیست را از جمله مشکلات پیچیده جامعه پناهجویان دانست. کمیسر عالی پناهندگان سازمان ملل متحد این همه کم توجهی و انفعال جهانی را نکوهش نمود و آن را لکه ننگی برای بشریت عنوان نمود. ساعتی پیش با مهدی نوذر، حقوقدان و فعال سیاسی از لس آنجلس گفتگویی داشتم و از او پرسیدم. که به عنوان یک حقوقدان که با مقوله پناهندگی کاملا آشنا هستید، بفرمایید که وجود 114 میلیون پناهنده در دنیا حکایت از چه واقعیتی دارد و امروز آوارگان و پناهندگان در دنیا در چه شرایطی به سر میبرند؟ پاسخ مهدی نوذر در این زمینه را بشنویم. ضمن عرض ادب و احترام خدمت شما و همه بینندگان عزیز، همونطور که مستحضر هستی طبق اعلام سازمان ملل ما در حدود 114 میلیون پناهنده سراسر دنیا داریم. مقوله پناهندگی طی سالهای اخیر که من به قطعیت میتونم بگم از حالا اگر مشخصا در مورد ایران بخوایم صحبت بکنیم، از سال 88 و در واقع آغاز جنبش سبز بسیار مقوله پیچیده شد در سراسر دنیا. ما در سال 88 بالاترین آمار پناهندگان سیاسی رو ثبت شده در تاریخ ایران در سازمان ملل داریم. عمدتاً کشورهایی که ملاحظه می‌کنید با مقوله در واقع فرار مردم و پناهنده شدنشون روبرو هستن، کشورهایی هستن که با حکومت‌های دیکتاتوری، با حکومت‌های خونریزی طرفن، مثل حکومت بشار اسد، مثل سودان، مثل سوریه،
و اخیرا اتفاقی که در غزه افتاد و ناچارن مردم مجبورن که کشور رو ترک کنن و از اون شرایطی که در کشورشون ایجاد شده به نوعی فرار بکنن. حالا در کشوری مثل ایران به خاطر اختلافات عقیدتی و سیاسی که امثال من با حکومت داره، ما مجبور به جلای وطن میشیم و مجبور به ترک ایران میشیم. اما در کشورهایی مثل سوریه که حکومت‌های خونریزی مثل حکومت بشار اسد داره، در سال‌های اخیر باعث شد میلیون‌ها نفر از مردم کشورش از سوریه در واقع پناهنده بشن به کشورهای غربی. یک مشکلات بزرگی که در به نظر من در این اسنای پناهندگی به وجود میاد، یکی از بزرگترینش اختلافات فرهنگی که این در واقع حجم بزرگ پناهنده با کشوری که در واقع بهش پناهنده میشه وجود داره، اختلافات فرهنگی که باعث مشکلات عدیده شده. همین چند فکر میکنم دیروز بود در اروپا، فکر میکنم در فرانسه، یک نفر که پناهنده بود، حالا در خیلی از سایت ها، در خیلی از کانال های در واقع تلگرام میگفتن که یک فرد مسلمان حمله کرده به مردم. حالا ما کاری به عقیده مذهبیش نداریم، ولی به هر حال اون اختلاف عقیدتی که وجود داره بین مردمی که بعضا از کشورهای خاورمیانه به کشورهای غربی مراجعه میکنن، باعث این اختلاف شدید فرهنگی میشه و مشکلات عدیده‌ای رو در کشورهای در واقع در کشورهای ثالث که به عنوان پناهنده بهش مراجعه میکنن وجود داره. تنها راه حل این مسئله به عقیده من اینه که این کشورها، این دولتها، این حکومتها دست از خونریزی بردارن، دست از دیکتاتوری بردارن. من به زمانی که در کشور خودم بتونم آزادانه زندگی کنم، بتونم آزادانه ابراز عقیده بکنم، چه دلیلی داره بخوام کشورمو ترک کنم؟ کشوری که سالها توش زندگی کردم، کشوری که زندگیمو توش ساختم، کشوری که در واقع توش رشد کردم، چه دلیلی داره اگر بتونم آزادانه ابراز عقیده کنم، عقیده سیاسی، عقیده مذهبی؟ علتی نمیمونه که بخواد باعث بشه من کشورم رو ترک بکنم. متاسفانه عمدتاً که کشورهایی که در واقع پناهنده خیز هستن، کشورهای خاورمیانه و کشورهایی هستن که به شدت سرکوب میکنن اختلاف عقیده رو، به شدت سرکوب میکنن مردمی که باهاشون مخالف هستن، و این مشکلات که در هممون شاهد هستیم در دنیا به وجود میاد. به امید روزی که هیچ کس، هیچ انسانی به خاطر اختلاف عقیدهش، به خاطر اختلاف عقیده سیاسیش، به خاطر مذهبی که داره، مجبور به ترک وطن نشه، مجبور به جلای وطن نشه و همه مردم بتونن آزادانه در رفاه و آسایش در کشور خودشون زندگی کنن. ممنونم.